مسئله 235 توی مسئله میگه یک ستون بتونی هست که ارتفاعش 5 فوته و به وسیله میله های فولادی تقویت شده. میگه اگر که هر میله قطرش 7/8 اینچ باشه و با دونستن اینکه مدول الاستیسیته میله هست 29 میلیون PSI و مدول الاستیسیته بتون هم هست 3.6 میلیون PSI و اگر که بدونیم نیروی برابر با 200 کیلو پوند داره وارد میشه به این میله، حالا بیایید و تنش ها رو به این ستون تنش ها رو توی میلگردها و توی بتون پیدا کنیم. خب اولین نکته که هست اینه که اگر ما این بالا یک نیروی داشته باشیم، جابجایی بتون و جابجایی فولاد با هم برابر هست. پس دلتای استیل با دلتای بتون یا کانکریت با هم برابره. خب دلتای بتون میشه، دلتای فولاد میشود پی فولاد ال فولاد تقسیم بر مساحت فولاد ضرب در مدول الاستیسیته فولاد و دلتای بتون که هست پی بتون طول بتون مساحت بتون مدول الاستیسیته بتون، اینها با هم برابر هست. ضمناً میدونیم که نیرویی که توی بتون هست به اضافه نیرویی که توی فولاد هست بایستی بشه نیروی کل که همین 200,000 پوند هست. خب با دونستن این نکات میدونیم که ضمناً الان طول هم 5 فوت هست، پس من میتونم طول بتون رو با طول فولاد با هم ساده بکنم، اینها ساده میشه. خب حالا با دونستن اینها میریم و اطلاعات رو جایگذاری میکنیم. قبل از اینکه جایگذاری بکنیم لازمه که مساحت فولاد و مساحت بتون رو من حساب کنم. خب مساحت فولاد رو اگر بخوایم حساب کنیم، قطر هر میله رو داده 7/8، پس پی ضرب در R2 یا ضرب در 7/8 به توان 2 تقسیم بر 4، چون بر حسب قطر من نوشتم، این میشه مساحت یکی از میلگردها که ضرب در 6 بایستی بشه. اینجوری میتونم مساحت فولاد رو حساب کنم. خب حسابش کنیم میشه 7 تقسیم بر 8 به توان 2 ضرب در 3.14 ضرب در 6 تا تقسیم بر 4. خب مقدارش می شود 3.6 اینچ. این مقدار مساحت فولاد هست. خب مساحت بتون چقدر میشه؟ ما 10 ضرب در 10 سطح مقطع داریم، پس می شود 10 ضرب در 10 منهای 3.6 مساحت فولاد رو ازش کم میکنیم، در از 100 منهای 3.6 که میشه 96.4 اینچ. این هم مساحت بتون هست. خب حالا مساحت ها رو داریم توی این رابطه، توی رابطه دلتا ها میام و جایگذاری میکنم. جایگذاری بکنیم توی رابطه دلتا. خب میشود نیروی بتون برابر نیروی بتون ضرب در تقسیم بر مساحت بتون که در اومد 3.6 ضرب در مدول الاستیسیته بتون. مدول الاستیسیته بتون رو توی صورت سوال داده 29 میلیون، پس ضرب در 29 میلیون 29 10 به توان 6 برابر با پی بتون تقسیم بر مساحتش که شد 96.4 ضرب در مدول الاستیسیته بتون. مدول الاستیسیته بتون هست 3.6 میلیون، پس ضرب در 3.6 میلیون. خب میتونیم رابطه رو ساده کنیم که بتونیم نیروها رو راحت تر بازنویسیش کنیم. این عبارت 10 به توان 6 ها با هم ساده میشه و میبینیم که این عدد 3.6 هم از این طرف ساده میشه. پس میتونیم به راحتی بیایم و بنویسیم پی استیل یا پی فولاد برابر با 29 رو تقسیم بکنیم به 96.4 میشه تقریبا 3 برابر با 3 پی
کانکریت یا پی بتون. پس رابطه بین پی فولاد، نیرو توی فولاد و نیرو توی بتون به این شکل است. خب این رو میتونیم توی این رابطه اینجا الان بیایم جایگذاری بکنیم. من می‌نویسم پی بتون به اضافه پی فولاد، پی فولاد رو به جاش جایگذاری میکنم پی بتون، 3/10 پی بتون برابر با، خب پی کل چقدر بوده؟ پی کل توی صورت سوال داده مقدار 200,000، پس مساویه با 200 ضرب در 10⁻3. خب میتونم از این رابطه پی بتون رو به دست بیارم. میشه 200 ضرب در 10⁻3 تقسیم بر 1.3 میشه 153 ضرب در 10⁻3 پوند. این میشه نیرو توی فولاد. نیرو توی بتون. از طرف دیگه نیرو توی فولاد رو هم میتونم از این رابطه حساب کنم. پس پی استیل میشه همین 153 ضرب در 3/10 میشه مقدارش 46.15 ضرب در 10⁻3 پوند. پس نیرو توی فولاد رو به دست آوردیم، نیرو توی بتون رو هم به دست آوردیم. حالا تنش رو میخواد، من میتونم با دونستن مقادیر نیروها و همچنین مقادیر مساحت ها تنش رو به دست بیارم. یعنی می‌نویسم سیگما توی استیل و سیگما توی فولاد. سیگما در استیل، خب نیرو توی استیل چقدر بوده؟ توی فولاد چقدر بوده؟ بوده 46.15 ضرب در 10⁻3. نیرو توی بتون چقدر بوده؟ بوده 153 ضرب در 10⁻3. خب مساحت ها به چه شکلی هست؟ این بالا مساحت ها رو من نوشتم. مساحت رو اینها مساحتاش اینچ مربع هست، اینچ مربع، اینچ مربع، اینم اینچ مربع. پس این اینچ ها رو بایستی اصلاحش بکنیم، اینچ مربع هست. خب مساحت فولاد هست 3.6 و مساحت بتون هست 96.4. خب میتونیم تنش ها رو توی فولاد و توی بتون پیدا کنیم. 46.15 ضرب در 10⁻3 تقسیم بر 3.6. خب تنش توی فولاد می شود 12,819 PSI و تنش توی بتون میشه 153 ضرب در 10⁻3 تقسیم بر 96.4 می شود 1587 PSI. میشه تقسیم بر 1000ش کرد و تبدیلش کرد به KSI، یعنی یکیش میشه 12.8 KSI و این یکی میشه 1.58 یا 59 KSI. تنش توی فولاد و تنش توی بتون به این شکل محاسبه شد.